میدونستید که عبارت‌های جبری کلید درک دنیای ریاضیات و حل مسائل واقعی زندگی ما هستن؟ تو این ویدیو با هم به دنیای شگفت‌انگیز عبارت‌های جبری سفر می‌کنیم و رازهای اونو کشف می‌کنیم. اگه با عبارت‌های جبری مشکل دارین، پس تا انتهای این ویدیو با من همراه باشین. سلام، من نسیم هستم و اینجا توی چنلم مت وید نسیم قراره با هم به دنیای شگفت‌انگیز ریاضی سفر کنیم. با من همراه باشین. بخشی که امروز میخوام در موردش صحبت کنم عبارت‌های جبریه. عبارت جبری عبارتیه که از ترکیب اعداد و حروف هست و اینها به وسیله جمع، تفریق، ضرب و تقسیم به همدیگه ربط داده شدن. مثلا 5 A به اضافه 3 B، 2 X به اضافه 4 Y، منفی 3 X به اضافه 5 R. ببینید ما اینجا متغیرها رو داریم و اعداد ثابتمون رو داریم. ما زمانی میتونیم این عبارت‌های جبری رو با همدیگه جمع یا تفریق کنیم که همنام باشن. همنام باشن یعنی چی؟ یعنی قسمت حرفی اینها با همدیگه برابر باشه. ببینید یه مثال میزنم. فرض کنید اینجا من 3 تا مربع دارم و 4 تا دایره. خب من اگه بخوام اینها رو با هم جمع کنم میگم 3 تا مربع دارم، 4 تا دایره. ببینید من اینا رو جدا جدا میگم، 3 تا مربع و 4 تا دایره. خب اگه قرار باشه اینا رو جمع کنیم اینها با هم جمع نمیشن. ببینید 3 تا مربع، 3 تا مربع با حرف اس نشون دادیم، 4 تا دایره با حرف سی نشون دادیم، اینا با هم جمع نمیشن. حالا من دوباره میام اینجا 2 تا مربع دیگه و 2 تا دایره دیگه اضافه میکنم. پس 2 تا مربع و 2 تا دایره اضافه کردم. حالا من میتونم جمع کنم. ببینید میگم اینجا 1 2 3 4 و 5. من 5 تا مربع دارم و 1 2 3 4 5 و 6 تا هم دایره دارم. حالا وقتی که میخوایم اینها رو توی ریاضی حساب کنیم دیگه نیازی نیست شکل بکشیم. من شکل کشیدم که شما بهتر با این مفهوم آشنا بشین. ببینید فرض کنید من اینو دارم 5x 2y منهای 3x به اضافه 3y. من اگه بخوام اینجا این عبارت جبری که دارم رو خلاصش کنم باید همنام ها رو پیدا کنم. همنام یعنی چی؟ یعنی اون عبارت هایی که قسمت حرفیشون یا به عبارت بهتر متغیرشون یکسانه پیدا کنم. 5x، ببینید من x دارم و 3x، اما این 3 علامتش چیه؟ منفی. پس من باید منفی 3x رو اینا دوتا رو با هم در نظر بگیرم. 5x منهای 3x. خب ما الان جمع و تفریق اعداد صحیح رو یاد گرفتیم. میدونیم که 5x منهای 3x یعنی مثلا 5 تا سیب دارم و قرار 3 تا سیب ازش وردارم، بنابراین جواب میشه 2 تا سیب. درسته؟ پس 5x منهای 3x میشه 2 تا x. یا بهتر بگیم قسمت حرفی رو می نویسیم 5 منهای 3 میشه 2. میریم سراغ بعدی. اینجا من 2y دارم و اینجا هم 3y. 2y به اضافه 3y میشه چی؟ 2 به اضافه 3 قسمت عددی رو با هم جمع میکنیم میشه 5
قسمت حرفی هم که یکسان بود میشه 5 وای. اینجا بچه ها اول مشابه ها رو پیدا کنیم. 3x منهای 8x 3x منهای 8x میشه چی؟ خب قسمت حرفیشون یکسانه. 3 منهای 8 میشه منفی 5x. بعدی چیه؟ منهای 5y مثبت 2y. ببینید هر قسمت حرفی یکسان دارن. پس قسمت عددی رو با هم دیگه جمع یا تفریق کنیم. منهای 5 به اضافه 2 میشه منهای 3y. خب ببینید من دیگه اینجا عددی ندارم، فقط یه دونه عدد دارم که 11. این عددی که ما داریم هیچ حرفی نداره، هیچ مشابهی نداره. پس عدد 11 رو در این انتها می نویسیم. خب با هم دیگه این یکی رو بیم حل کنیم. ببینید بچه ها قبل از این که من حل کنم شما لطفاً ویدیو رو استاپ کنید، خودتون تلاش کنید، حلش کنید. خب مطمئنم که این کار رو انجام دادید. حالا من حل می کنم، جوابتون رو با من مقایسه کنید. ما اینجا 2x داریم، میگردیم ببینیم آیا حرف x پیدا می کنیم یا نه، یعنی جمله مشابهش رو پیدا می کنیم یا نه. من اینجا جمله مشابهش رو پیدا کردم. پس اول تکلیفش رو روشن کنیم، اینو با هم دیگه جمع یا تفریق کنیم. 2x به اضافه 5x هر دو مثبتن، هر دو رو با هم جمع میکنیم میشه مثبت 7x که مثبت رو نمی نویسیم. میرم سراغ y. من مثبت 7y دارم اما اینجا y نمی بینم. پس میتونم همینجا بنویسمش، یعنی در ادامه این، و یا این که بیام و این رو در انتها بنویسم. خب من الان دوست دارم اینجا بنویسمش، هیچ مشکلی هم نداریم. منهای 3z منهای 2z. ببینید قسمت حرفیشون با هم دیگه یکسانه، پس میتونم با هم جمع یا تفریقش کنم. منهای 3 و منهای 2 هر دو منفی هستن. وقتی هر دو منفی هستن هر دو رو با هم جمع میکنیم، علامت مشترکشون یعنی منفی رو میذاریم. پس میشه منفی 5z. ببینید میتونستیم اینطوری بنویسیم 7x منفی 5z به اضافه 7y. هیچ فرقی نداشت، یعنی این 7y که تنهاست رو من در انتها بنویسم. پس اینجا هیچ مشکلی نداریم. قسمت بعدی زمانیه که ما میخوایم یک عبارت جبری که داریم مثل 2x به اضافه 3y میخوایم اینو مثلا 2 برابرش کنیم. ببینید من وقتی می نویسم 2 پرانتز 2x به اضافه 3y، در واقع من قرار این پرانتزم رو که 2 تا جمله هست اینها رو 2 برابر کنم. ببینید وقتی بین این 2 و این پرانتز هیچ علامتی وجود نداره یعنی ضربه. خب یعنی من باید چه کار کنم؟ یعنی من باید این 2 رو اول توی 2x ضرب کنم و بعد ببینید این 2 ما علامتش مثبته، این مثبت 2 و مثبت 3 رو هم در هم ضرب کنم. خب 2 تا این میشه 4x مثبت در مثبت مثبت 2 3 تا 6y. ببینید خلاصه بگیم این 2 رو توی این جمله اولی ضرب میکنم. 2 تا 4 تا. ببین اعداد تو هم ضرب میشن. حرفش رو می نویسم. این مثبت 2 مثبت در این مثبت 2 در این مثبت ضرب میشه مثبت. حالا اینجا قراره ضربش کنم. 2 3 تا میشه 6y. 5 ضرب در 3x منهای 2y یا 5 در 3x منهای y. ببینید اول این دوتا رو ضرب میکنم، یعنی این عدد 5 رو در جمله اولی ضرب میکنم. 5 3 تا 15 x رو می نویسم. اینجا 5 مثبت در منفی منفی 5 2 تا 10 y. پس این هم میشه جواب این.
پس من این عدد رو در این پرانتز ضرب کردم. قبل از اینکه این سوال رو حل کنم بچه ازتون میخوام اگه از این ویدیو خوشتون اومده حتما کانالم رو لایک کنید و برای دریافت ویدیوهای بیشتر سابسکرایب کنید. با این کارتون به من کمک میکنید ویدیوهای بهتری برای شما تهیه کنم و حتما کامنت بذارید و نظرتون رو در مورد این ویدیو به من بگین. خب بریم و حل این مدل سوال رو یاد بگیریم. ببینید اینجا ما 3 رو باید توی این پرانتز ضرب کنیم، 5 رو توی این پرانتز ضرب کنیم. خب 3 ضرب در 2x 3 دوتا میشه 6x. اینجا 3 مثبت در منفی میشه منفی، علامت ها ضرب میشن. 3 دوتا میشه 6y. میرم سراغ قسمت بعدی. اینجا مثبت 5. من این مثبت 5 رو توی x ضرب میکنم. مثبت 5 ضرب در x یعنی 1x میشه مثبت 5x. مثبت 5 ضرب در منفی 3 میشه منفی 15. 5 3 تا 15y. حالا میگردم و همنام ها رو پیدا میکنم. 6x مثبت 5x همنام هستن، مشابه هستن، هر دو مثبتن. 6 و 5 با هم میشه 11x. منهای 6y منهای 15y، هر دو همنام هستن، هر دو منفی هستن. اول با هم جمع میکنیم و علامت مشترکشون رو میذاریم. 6 و 15 میشه 21y. بیشتر از این کاری نمیتونیم انجام بدیم چون دیگه همنام نیستند. یه مدل دیگه. اینو چطور حل کنیم؟ بچه ببینید اینجا 3x رو داریم و 4y. اینجا در چیزی ضرب نشدن پس خودشون رو می نویسیم. اینجا یه منفی 5 داریم که در یک پرانتز ضرب شده. پس منفی 5 رو توی تک تک جملات این پرانتز ما ضرب می کنیم. منفی 5 ضرب در 2x میشه منفی 10x. منفی این علامتش مثبته، منفی در مثبت میشه منفی. منفی در مثبت بازم منفی. 5 6 تا 30 با حرف y. منفی در منفی مثبت. 5 4 تا هم 20 تا. حرفی هم نداره. میگردم سراغ مشابه ها. 3x منهای 10x میشه منفی 7x. 4y منهای 30y. ببینید هر دو y هستن. 4 و منفی 30، یکی مثبت یکی منفی، باید از هم کم کنیم. میشه منفی 26 و علامت عدد بزرگه رو بذاریم. منفی 26y. خب یه 20 تنها هم داریم. اینم این انتها می نویسیم با علامت خودش. چیزی نیست که من باهاش جمع یا تفریقش کنم. خب دوستای عزیز، نکاتی که باید یاد می گرفتین رو من توضیح دادم. این 2 سوال رو شما برای من حل کنید و بفرستین. ایمیل من داخل صفحه هست، میتونید پیدا کنید و جوابش رو برام ایمیل کنید یا اینکه توی کامنت ها بنویسین. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. کامنت، لایک و سابسکرایب یادتون نره.